فقط با 7 رفتار ساده میتونی کاری کنی هر کسی تو رو دوست داشته باشه. این ترفندها علمی هستن و فوراً جواب میدن. علم روانشناسی به ما میگه که یک سری رفتارها هستن که بهشون میگن social bonding behaviors. یعنی رفتارهایی که به طور ناخودآگاه باعث ارتباط فوری با دیگران میشن. امروز میخوام 7 تا از این رفتارها رو باهاتون مرور کنم. هم با توضیحات علمی و هم با مثالهای روزمره که بتونید توی زندگی واقعی ازش استفاده کنید. این ویدیو بر اساس مقاله خیلی جذاب دکتر لکلند براون در سایت The Expert Editor ساخته شده. توی این مقاله ایشون به تحقیقات روانشناسی اشاره میکنه که چطور 7 رفتار ساده ولی تاثیرگذار میتونه باعث بشه آدم‌ها در همون برخورد اول به هم نزدیک بشن. اگر تو هم میخوای افرادی که باهاشون ملاقات میکنی سریع جذبت بشن، این ویدیو رو از دست نده. اولین رفتار تماس چشمیه. روانشناسی اجتماعی میگه تماس چشمی باعث فعال شدن سیستم نورون‌های آینه‌ای یا میرور نیورونز میشه. این نورون‌ها مسئول همدلی و درک احساسات دیگران هستن. وقتی به چشمای کسی نگاه میکنی، مغز اون فرد سیگنال میگیره که این آدم قابل اعتماده و منو درک میکنه. تمرین: امروز با یه فروشنده یا همکار تماس چشمی دوستانه داشته باش. فقط دقت کن وقتی با کسی صحبت میکنی به چشمهاش نگاه کنی، اما خیره نشو. یه لبخند کوچیکم اضافه کن. ببین چه معجزه‌ای میکنه. شبیه سازی زبان بدن یا body language mirroring یعنی چی؟ یعنی اینکه ناخودآگاه یا آگاهانه حرکات، حالت بدن یا حتی لحن صدا و انرژی طرف مقابل رو شبیه سازی کنی. این رفتار یکی از تکنیک‌های کلیدی جهت ایجاد رابطه‌ای هماهنگ، صمیمی و پراعتماد بین دو نفر هست و باعث میشه طرف مقابل حس کنه این آدم شبیه منه. و همین شباهت منجر به اعتماد و نزدیکی میشه. حالا چطور این کار رو انجام بدیم؟ 1. جست ها. اگه طرف مقابل روی صندلی کمی به جلو خم شد، تو هم بعد از چند ثانیه همین حالت رو بگیر. 2. حرکت دست. وقتی دستشو برای تأکید بلند میکنه، تو هم در لحظه مناسب حرکتی مشابه داشته باش. 3. تنفس. حتی میشه به شکل نامحسوس ریتم نفس کشیدن رو با طرف مقابل هماهنگ کرد. 4. لحن صدا. اگر آرام و شمرده حرف میزنه، تو هم سرعتت رو کم کن. اگر پر انرژی و سریع صحبت میکنه، تو هم کمی انرژیتو بالاتر ببر. این کار مغز طرف مقابل رو فریب نمیده، بلکه باعث لیمبیک ریزونانس میشه. هماهنگی لیمبیک که حس نزدیکی و هماهنگی ایجاد میکنه. یه نکته جالب: این رفتار حتی در اولین برخورد با غریبه ها هم جواب میده. فقط شبیه سازی نباید مصنوعی یا اغراق‌آمیز باشه. اگه طرف مقابل حس کنه داری تقلید میکنی یا مسخرش میکنی، نتیجه کاملا برعکس میشه. بهترین حالت اینه که خیلی نرم و با چند ثانیه فاصله حرکات رو هماهنگ کنی. شنیدن اسم شخص یکی از قوی‌ترین محرک‌های توجهه. مطالعات علوم شناختی نشون داده که وقتی اسممون رو میشنویم، بخش‌های آنترور سینگولای کورتکس و میدیال پریفرونتال کورتکس در مغزمون فعال میشه. این بخش‌ها با هویت شخصی و احساس ارزشمندی در ارتباطن. پس وقتی به جای ببخشید میگی مریم نظرت چیه؟ یه جرقه توی مغزش زده میشه که من دیده و شنیده شدم. این جمله کوتاه مغز طرف مقابل رو خوشحال و مشتاق میکنه که ادامه بده و باهات ارتباط برقرار کنه. حالا فکر کنیم تکنیک ساده رو با یک گروه همکار امتحان کنی. تأثیرش روی کل جمع شگفت‌انگیزه. اگه تا اینجا برات مفید بوده، همین الان یه لایک بزن که بریم سراغ نکته بعدی. یکی دیگه از رفتارهای طلایی گوش دادن فعاله. گوش دادن فقط سر تکون دادن نیست. اینجا ما اصطلاح reflective listening رو داریم، یعنی بازتاب دادن حرفای طرف مقابل. این کار
باعث افزایش سطح اکسیتوسین میشه. همون هورمونی که بهش میگن هورمون پیوند اجتماعی. مثال روزمره. یکی بهت میگه این روزا خیلی تحت فشار کارم. تو جواب میدی یعنی حس میکنی حجم کار از توانت بیشتر شده، درسته؟ همین جمله ساده باعث میشه طرف مقابل حس کنه واقعاً درکش کردی. بعضی وقتا حتی یه واکنش کوچیک و ساده مثل تغییر حالت صورت و یا گرفتن دست طرف مقابل میتونه حس ارزشمندی و نزدیکی ایجاد کنه. بدن ما خیلی بیشتر از حرفامون پیام میفرسته. وقتی دست به سینه میشی یا حالت بدن بسته داری، آمیگدالا، همون بخشی از مغز که مسئول پردازش تهدیده، به طرف مقابل سیگنال میده که اینجا امن نیست. بدون این احساس امنیت، هیچ ارتباط عمیقی شکل نمیگیره. اما وقتی شونه‌هات ریلکس باشه، دستها آزاد باشن و بدنت حالت باز داشته باشه، پیام سایکولوژیکال سیفتی یا امنیت روانی منتقل میشه. برای تمرین موقع مکالمه با دوستت، بدن رو کمی به سمتش متمایل کن. شانه ها ریلکس باشه. با همین تغییر کوچک، طرف حس میکنه محیط امن و صمیمیتری ایجاد کردی. اینجا میرسیم به چیزی به اسم سلف دیسکلوزر یا خودافشایی کنترل شده. وقتی یه بخش کوچیک از نگرانی یا ضعف‌هات رو به طرف مقابل میگی، اون احساس میکنه تو هم انسانی، نه یک ربات بی‌نقص. این باعث افزایش سطح اعتماد و آزاد شدن اکسیتوسین میشه. مثلا به دوستت بگی راستش قبل از هر ارائه مهمی خیلی استرس میگیرم. این جمله ساده باعث میشه اون فکر کنه این آدمم مثل منه و ارتباط زودتر شکل میگیره. برای تمرین، دفعه بعد یه احساس کوچک و قابل درک از خودت به دوستت بگو. ببین چطور باعث نزدیکی میشه. آخرین رفتار تحسین صادقانه است. اصطلاح علمی این رفتار positive reinforcement یا تقویت مثبت هست. وقتی کسی رو بابت ویژگی‌های پایدار شخصیتش تحسین می‌کنی، نه چیزای ظاهری یا سطحی، مغزش دوپامین آزاد می‌کنه. همون هورمون پاداش. برای مثال به همکارت بگو خیلی خوبه که توی شرایط سخت آرامشتو حفظ می‌کنی. این نوع تحسین پیوندی عمیق‌تر از یه تعریف ساده درباره لباس یا ظاهر ایجاد می‌کنه. این جمله باعث آزادسازی دوپامین میشه و طرف جذب شما میشه و خوشحال میشه. نکتهش اینه که تحسین باید صادقانه و طبیعی باشه، نه مصنوعی. حالا تصور کن این 7 رفتار رو با هم ترکیب کنی. یه تماس چشمی واقعی، هماهنگ شدن با حرکات و ژست طرف مقابل، وضعیت بدن باز، استفاده از نام، افشای آسیب پذیری خودت، گوش دادن فعال و در کنارش یه تحسین صادقانه. اینها مثل کدهای مخفی روانشناسی هستند که در هر جمعی تو رو به آدمی تبدیل میکنن که دیگران ناخودآگاه جذبش میشن. خب رفقا، رسیدیم به پایان این قسمت از سری پادکست های تغییر دیدگاه. امیدوارم 7 رفتار علمی که امروز بررسی کردیم بهت کمک کنه ارتباطاتت رو عمیق‌تر و فوری‌تر بسازی. یادت باشه، این رفتارها فقط تکنیک نیستن، ابزارهایی هستن برای ایجاد اعتماد، نزدیکی و حس ارزشمندی تو روابط روزمره. پس دفعه بعد که با کسی حرف میزنی، یکیشو امتحان کن و ببین چطور رابطه تغییر میکنه. یادتون باشه، ارتباط عمیق شانسی نیست، پشتش علمه. دوست دارم تو کامنت ها به هم بگی کدوم رفتار برات جالب تر بود یا تجربه ای ازش داشتی. اگر این ویدیو برات مفید بود، لطفاً لایک کن، سابسکرایب کن و این پادکست رو با دوستات به اشتراک بذار. خدا نگهدار.